داری میگیری؟ من سربازی معاف شدم. هنوز نرفتم. سربازی هم رفتم. سربازی معافم. من سربازی نرفتم، منتظرم تا درسم تموم شه برم سربازی. از مؤسسین و مدیر عامل کافه بازار و دیوار. توی رشته توسعه اقتصادی توی هاروارد درس خوندم. دانشجو مقطع دکتری هستم. دانش آموخته کارشناسی ارشد رشته فلسفه است. یکی از مسائل اساسی جوانای ما سربازی. مهمترین دوران جوانی. الان دوباره بخوام برم سربازی شاید خودکشی کنم. بهترین گیرایی زندگیم تو همون هول و هوشه. همیشه توصیه‌ام اینه به دیگران که آقا سربازی نرو تا جایی که میتونی. یه نیروی ارزونی که ولع اینو داره که کلی تواناییاش تو این حوزه افزایش پیدا کنه. پتانسیل به هر حال ریسک پذیری که تو اون سن آدم داره. 2 سال عقب میموندم الان چی بودم؟ 33 سالم شده وقتی سربازیم تموم شد. تازه بعد از سربازی برگردم و خیلی چیزا رو تازه از نقطه صفر شروع کنم، دنبال کار بگردم و برخی مسائل دیگه زندگی رو تازه شروع کنم. موقع اگه معافیت دائم رو نگرفته بودم قبل از خروج از کشور برای ادامه تحصیل احتمالاً دیگه بر نمیگشتم به این راحتی. واقعا احساس میکنم الان اینجا نبودم. خیلی از دوستام که میخواستن از ایران برن باشون صحبت میکردم، چرا؟ میگفتن سربازی. اینجا مجبورن برن 2 سالشون سربازی و عمرشون واقعا هدر میره. ولی میره دیگه بر نمیگرده ها. میگم خب تا مشکلم حل نشه نمیام دیگه. بعد چند نفر دنبالش میرن؟ بعد چه کارایی این تو خارج میکنه؟ و این وسط هم هر چقدر تونستم اومدم ایران رفتم، کسی جلومو نگرفت. جوونای 21 ساله 22 ساله پاشونو بذارن ایران بعد برن احتمالاً سربازی، نمیتونن برگردن. بخاطر اینکه میترسه اگه اینجا 2 سال درس بخونه بعد 2 سال بره سربازی. اولین راه حلی که هر کی ارائه میده میگه خب برو فوق لیسانس بخون یا از کشور خارج شو. فکر میکنم شاید مایل باشم 5 سال 6 ساله تموم کنم، یعنی هرچی بیشتر ادامه بدم که شاید یه تغییراتی رخ بده، یه تصمیماتی تو کشور گرفته بشه که من سربازی رو نرم. مهمترین تأثیری که سربازی تا حالا تو زندگی من گذاشتش این بودش که باعث شد من فوق لیسانس بخونم. برای اینکه خدمت سربازی فرار کنه الان دکتری داره میخونه. نمیتونستم این شرکتی که مثلا 30-40 نفر توش کار کنن داشته باشه. من اگه قرار بود برم سربازی احتمالاً هیچ وقت کافه بازار رو شروع نمی‌کردم. تحصیل کرده هایی که نقطه شروع شغلیشون هست، بخاطر اینکه اضافه نخوره مجبور شد 3-4 ماه زودتر بره و همین 3-4 ماه زودتر رفتنه فقط باعث شد که مثلا شرکتش اصلا بپاشه. با یه دفعه خوردن به خدمت یه سری موقعیت‌های شغل رو از دست میدن. اگر من برم چه اتفاقی میفته برای بیشتر آدمایی که در اینجا کار میکنن؟ انقدر فاجعه آمیزه این خدمت. همیشه دغدغه سربازی بوده دیگه. اگر من بیرون باشم خیلی کارهای بیشتری میتونم انجام بدم و از عمرم استفاده بیشتری ببرم. یه سری شرکت میذارن که کمک کنن که تغییر تو جامعهشون رو بهتر کنن. کاری که میکنه تأثیر میذاره رو زندگی میلیون ها ایرانی. این شرکت برای دولت هم سود داره. به کشورش در این راستا خدمت کنه و این به نظر من خیلی بهتره. اگر بتونم از تحصیلی که کردم استفاده کنم و سر کار برم اون خودش به نوعی خدمت به کشوره. همه داریم خدمت میکنیم دیگه. ایران یه جامعه جوونه، تنها سرمایه واقعیش این جوونان. میشه تصور کرد که شرایط مفیدتری برای جامعه داشته باشه. ولی من سعی می‌کنم واقعا این کاری کنم آدم‌ها رو پوزیشنایی که میتونن مفید باشن. من تصمیم گیر این حوزه بودم. به نظرم سربازی باید در حوزه توانایی هر فرد باشه. میتونیم بگیم مسئول نظر فکر کنین اگه من رو برداریم ببرین 40 نفر بیکار میشن. امید بر اساس رشته خودم آره، یعنی امکان نداره که نشه تغییر بکنه. آره تغییر میکنه. امید که همیشه هست، بله، چرا امکانش نیست. و من واقعا امید دارم. امیدوارم. یه دید خیلی خوبی نسبت به این قضیه داره شکل میگیره. واقعا باید یه کاری کرد. پس بیایم و اینو بهترش کنیم. آخرش داری که فکر کنی بگی خوبه بگو. یه چیزی میخواستم یادم نمیاد.